چرا باید انتخابات شوراها را هم تحریم کرد؟ برخلاف ریاست جمهوری امسال تقریبا 95% ثبت نام کنندگان در انتخابات شوراها به شکل بی‌سابقه تایید صلاحیت شدند. منتخبین شوراهای شهر و روستا توانایی انجام تغییرات اساسی حتی در حوزه انتخابیشون رو ندارن و در اکثر مواقع پای منافع شخصی خودشون در میونه. اما اون چه برای حاکمیت مهمه میزان مشارکته. این است که مردم مشارکت بالایی در این انتخابات داشته باشن. آثار داخلی داره، هم آثار خارجی داره. اگر دنیا ببینه که مردم ما یه مشارکت بالایی در انتخابات دارن، پایه‌های نظام محکم‌تر خواهد شد. آقای خاتمی سریع‌تر گفت شرکت در انتخابات آری مجدد به نظام است. بنابراین کاندیداهای شورای شهر و روستا دوستان و آشنایانشون رو به پای صندوق‌ها می‌کشن تا به قیمت محکم شدن پایه‌های دیکتاتوری به منافع شخصیشون برسن. به خون آزادی خواهان کشته شده خیانت نکنیم، تو انتخابات شوراها شرکت نکنیم. پای انتخابات که باشه، حتی ضد ولایت فقیهایی که تا دیروز مرگ نثارشون میشد باید به مهرهای ولی فقیه رأی بدن. ممکنه یکی از شخص این حقیر خوشش نیاد، خوب نیاد، عیب نداره. ایران رو دوست داره؟ کشور رو دوست داره یا نه؟ باید در انتخابات رو قبل انتخابات میگن اگه ایران رو دوست دارین رأی بدین و تمام مشکلاتشو فعلا بذارین بره پی کارش، اما بعد از انتخابات میگن بالاخره همینی که هست دیگه، چیکار کنیم؟ مدیریتمون هم همینه دیگه، هرچی هست بالاخره شما رأی دادید، رئیس جمهور انتخاب کردید، نماینده انتخاب کردید، فعلا همینه. پس یه حساب دو تا چهار تای ساده میگه کسایی که میخوان همینی که هست باشه رأی بدن، اما اگه میخواین اینی که هست عوض بشه رأی بی رأی. ملت عزیز ایران، انتخابات در یک روز انجام میگیره و تو اون یه روز تنها دو تا انتخاب پیش رو داریم: شرکت کردن در انتخابات یا تحریم انتخابات. مهم نیست که شما در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کنین یا شوراها، اصلا مهم نیست که به کدوم یک از نامزدها رأی بدین. رأی به هر نامزد انتخاباتی و اومدن پای هر صندوق رأی، یعنی رأی به هر نامزد انتخاباتی، اومدن پای هر صندوق، این رأی به نظام اسلامی است. بنابراین نیومدن پای هر صندوق رأی نه به نظام ولایت فقیه. پس تحریم انتخابات یک جنبش فعال مدنیه، نه یک حرکت منفعلانه. اگه صرف اومدن پای صندوق ها مشارکت فعال سیاسی باشه، مردم کره شمالی با مشارکت 99.5% در انتخابات کیم جونگ اون همه از دم فعال سیاسی هستن و حکومتشون هم مردمی ترین حکومت جهانه. این روزا 75% ما ایرانی‌ها به جنبش تحریم انتخابات و نه به ولایت فقیه پیوستیم. شما چطور؟ اهل سنت تقریباً 30% جمعیت ایرانو تشکیل میدن. اونچه از نتیجه انتخابات‌های گذشته برمیاد اینه که هرگاه این 30% از نامزدی حمایت کردن، اون کاندیدا رئیس جمهور شده. مثلا در سال 92 روحانی تقریباً 300,000 رأی بیش از حد نصاب کسب کرد، در حالی که فقط تو بلوچستان 800,000 نفر به اون رأی داده بودن. اما تو این انتخابات اوضاع متفاوته. رهبران مطرح اهل سنت فشارها رو به جون خریدن و از انتخابات حمایت نکردن. ابتدا کاک حسن امینی حاکم شرع مردم یه کردستان اعلام کرد که تو انتخابات شرکت نخواهد کرد. حاکمیت که دید کردستان از دست داده، نامه های جعل کرد که حاکی از حمایت مولانا عبدالحمید از ابراهیم رئیسی بود. وبسایت رسمی مولانا عبدالحمید در تکذیبیه ای نوشت اون از هیچ کاندیدایی اعلام حمایت نکرده. به نظر میرسه حاکمیت مشارکت بزرگترین اقلیت مذهبی کشور رو هم از دست داده و این یعنی سایه سنگین تر نوه ولایت فقیه. از برنامه‌های دیگه ما در ارتباط با دولت سامانه شفافیت. ما این کارو توی آستان قدس کردیم، 35 تا 40 شرکت رو گذاشتیم پشت ویترین همه مردم ببینن. این باعث اعتماد مردم میشه. رئیسی دروغ میگه. بعد از اون که وزیر نیروی دولت 11 از فساد مالی 12600 میلیارد تومانی آستان قدس با تولیت ابراهیم رئیسی پرده برداشت، اون به صورت نمادین سامانه با نام شفافیت اقتصادی آستان قدس رو راه اندازی کرد و مثل ادعاش در مناظرات انتخاباتی گفت سیستم مالی امپراتوری عظیم اقتصادی رو پشت ویترین میذاریم. اما حقیقت اینه که این سامانه هرگز فعالیت خودش رو آغاز نکرد. مروی تولیت بعدی در آبان 99 گفت سامانه شفافسازی همچنان در حال رفع اشکاله و به زودی در دسترس قرار خواهد گرفت. بله، این سامانه 3 ساله که شاید امسال بیاید. شاید این جمعه بیاید. شاید
کشتن خودشون رو در یک برهه‌ای که شاید بتوانن انتخابات مجلس رو عقب بندازن. نتونستن، واقعا کشتن خودشون. رؤسای قوا همدست شدن با هم دیگه، خیلی تلاش کردن، مأمورین دولتی رو بسیج کردن، الحمدلله نتونست. خامنه ای تلاش مشترک دولت، مجلس و مطبوعات برای مقابله با رد صلاحیت غیرقانونی 1599 نفر در سال 82 رو با عبارت خودشونو کشتن تعبیر میکنه. خودشونو کشتن، من نذاشتم. حالا فرض کنیم در انتخاباتی آزاد دولت و مجلس رو ما مردم انتخاب کنیم. زیر سایه دیکتاتوری فقیه، اگه منتخبین ما خودشونو بکشن که قدمی مخالف نظر دیکتاتور بردارن، نمیتونن. پس انتخابات ما چی میشه؟ انتخابات نشون دهنده اعتماد مردم به نظامه. رأی به هر نامزد انتخاباتی، آمدن پای هر صندوق، در واقع رأی به نظام جمهوری اسلامی بود. پس مشارکت ما فقط به دوام این دیکتاتوری کمک میکنه. رأی بی رأی. شما دیدید که من توی قوه قضاییه چطور برخورد کردم؟ نه یه سایت بستیم، نه یک روزنامه بستیم. رئیسی بی‌پروا دروغ میگه. اردیبهشت 98 هفته‌نامه صدا به دلیل انتشار تصویر ناو آمریکا توقیف شد. قوه قضاییه رئیسی 38 مورد اتهام برای این نشریه اعلام کرد. مصاحبه با تاج‌زاده و باقی از جمله اتهامات این هفته‌نامه بود. همچنین ده‌ها سایت دانلود فیلم به دستور قوه قضاییه رئیسی در مهر ماه 98 مسدود شد. پیام‌رسان سیگنال هم در دوره رئیسی فیلتر شد. همچنین سال 71 رئیسی به عنوان دادستان تهران مجله فاراد رو به دلیل این طرح منحل کرد. رئیسی معتقد بوده این فوتبالیست شبیه به خمینی طراحی شده. با پیگیری رئیسی حکم یک سال زندان طراح به 10 سال زندان تبدیل شد و مدیر مسئول هم 6 ماه حبس و 50 ضرب شلاق گرفت. آقای رئیسی، دوران دروغ هرچه بزرگتر باورش ساده تر دیگه گذشته. اینجا انتخابات تو کره شمالیه. مردم هستن که حکومت مردمی کیم جونگ اون رو انتخاب میکنن. اون با رأی 99.97% انتخاب شد. کاندیدا شدن مخالفان کیم جونگ اون تو کره شمالی جاکه. اینجا انتخابات تو سوریه هست. بشار اسد با 95.1% آرا رئیس جمهور شد. اون سری قبل 97% رأی آورده بود. احتمالاً اون 2% ریزش هم مال اون 12 میلیون آواره و 500,000 سوریه بدبختی بوده که بشار تو 5 سال گذشته کشتتشون، که اگه بودن لابد اونم به بشار رأی میدادن. حافظ پدر بشار که کلن حوصله این سوسول بازی ها رو نداشت و تو سال 1999 اعلام کرد که 100% رأی آورده. کاندیدا شدن مخالفان بشار اسد تو سوریه جوکه. و اینجا انتخابات در ایرانه. هیچ کدوم از ما رهبر رو که انتخاب نکردیم، اما باید در بین دستبوسانش رئیس جمهور رو انتخاب کنیم. کاندیدا شدن مخالفان خامنه‌ای در ایران خیلی جوکه. به کره شمالی و سوریه نخندید، ما فرقی با اونا نداریم. خلاصه که رأی بی رأی. جناب ظریف، چرا حکومتتون ایرانیا رو سرکوب کرده و حقوقشون رو پایمال میکنه؟ We oppress these people. We're barbaric. We keep them under oppression and they still support us. 73% turnout in every election. اگه به فکر رای دادن این سرکوب آبان و 1500 تا کشتر به یاد بیارین و این نماینده نظام رو که میگه ما ایرانیا رو سرکوب میکنیم. And they still support us. 73% turnout in every election. اگه به فکر رای دادن این فقر و فلاکتمون رو به یاد بیارین و نماینده نظامی که با پر روی میگه ما باعث فلاکت ایرانی‌ها شدیم. And they still support us. 73% turnout in every election. شما با رای دادن شریک جنایات نظام میشین، چه بخواین چه نخواین. همتی نامزد ریاست جمهوری گفته در شعار مبارزه با فساد خیالم راحته، چون مقام معظم رهبری در مبارزه با فساد خط قرمز نداره. این جمله دو تا نکته داره. اولا اینکه خود کاندیداها میدونن شعارهاشون با وجود خطوط قرمز رهبری اعتباری نداره، و ثانیا اینکه همتی دروغ میگه. در موارد بسیاری ولی فقیه خواستار توقف پیگیری فساد شده. مثلا در اوج پیگیری ها برای یافتن ریشه فساد 3000 میلیاردی گفت مطبوعات دیگران کارهایی کردن، خبررسانی کردن، ایرادی نداره، اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. بله، و همین یه جمله خط پایان پیگیری ها در مورد این پرونده بود. از طرفی طبق قانون مقابله با فساد مصوب سال 90، افراد و نهادهای زیر نظر رهبری بدون موافقت شخص اون مشمول قانون مبارزه با فساد نمیشن و حتی امکان نظارت بر عملکردشون هم وجود نداره. در نتیجه همتی مهمل میبافه و رئیس جمهور با وجود خطوط قرمز رهبری حتی توانایی مقابله آزادانه با فساد رو هم نداره. پس رای بی رای.
سال 1357 ایرانی‌ها به جمهوری اسلامی رأی دادن. کوچکترین کسی که اون روز رأی داده امروز 63 ساله است. به این معنا که بیش از 90% شهروندان امروز هیچ وقت نظام حاکم رو انتخاب نکردن. اما نظام همواره تلاش کرده مشارکت در انتخابات رو بالا نگه داره. خب چرا؟ آیا رأی مردم برای حاکمیت مهمه؟ همون مردمی که رأیشون در سه برابر کردن قیمت بنزین پشیزی ارزش نداشت، دم انتخابات چرا اینقدر ارزشمند شدن؟ چون پای انتخابات در میان است، چون پای آبروی نظام در میان است، مردم میان توی میدان. پس رأی مردم مهم نیست، فقط حضورشون مهمه. چون رئیس جمهور اصلاح طلب یا اصولگرا به آبروی نظام ارتباطی نداره. از رأی ما به مهره های خود نظام که شورای نگهبان تاییدشون کرده، فقط به عنوان رفراندومی در تایید نظام ولایت فقیه استفاده میشه. و به همین دلیل خامنه ای میگه مردم به پای صندوق بیاین. چون پای آبروی نظام در میان است، چون پای آبروی نظام در میان است. رهبری مریضی خیلی مختصری پیدا کردن. چند تا پیامک از به ایشون اومد. 400 میلیون خورده پیامک اومد. جمعیت ایران چقدره؟ این 400 میلیون خداوند چجوری دلهاشو با ایشون کرده؟ کسی با خدا باشه، خداوند متعالم با اون. 400 میلیون نفر برای سلامتی رهبری پیامک دادن. خب اجازه بدین دروغ سنجی کنیم. پر فالوور ترین شبکه اجتماعی خامنه‌ای اینستاگرامش هست با 4 میلیون و 400 هزار نفر فالوور. مجموع نزدیک به 20 تا حساب کاربری دیگه با 6 تا زبون مختلف در باقی پلتفرم‌ها که به همین اندازه هم نمیرسه. حالا برای درک بهتر، فقط اینستاگرام کمدین حسن ریونده 16 میلیون یعنی 4 برابر خامنه‌ای فالوور داره. جالبه بدونی سایت خامنه‌ای سامانی برای عیادت مجازی از خامنه‌ای راه اندازی کرده که فقط 43,000 تا پیام به این مان ارسال شده. اون وقت 43,000 تا کجا؟ 400 میلیون کجا؟ بله دیگه، دیکتاتوری به دنبال یه همچین پاچه‌خوارایی می‌گرده تا به ریاست جمهوری منصوبشون کنه. اما این دفعه دیگه رأی بی رأی. اینجا آمریکاست. مردم این کشور میتونن انتخاب کنن که حکومت کشورشون رو از دست جمهوری خواهان بگیرن و به دموکرات‌ها بدن. اینجا هم ایرانه. علی مطهری که خودش برای ریاست جمهوری رد صلاحیت شده بود، درباره انتخابات تو کشور میگه مهم این است که مردم مشارکت بالایی در این انتخابات داشته باشن. چرا آقای مطهری؟ آیا مشارکت در انتخابات ما میتونیم نظام حاکم بر کشورمون رو انتخاب کنیم؟ اصلا چرا مهمه که مشارکت بالا باشه؟ چون که هم آثار داخلی داره هم آثار خارجی داره. اگر دنیا ببینه که مردم ما یه مشارکت بالایی در انتخابات دارن، پایه‌های نظام محکم‌تر خواهد شد. حالا اگه اکثریت مردم خواهان تغییر نظام حاکم باشن چی؟ پس مشارکت در انتخابات پایه‌های نظام ولایت فقیه رو محکم‌تر می‌کنه. این یعنی شرکت نکردن در انتخابات پایه‌های نظام رو سست‌تر می‌کنه. با تشکر از صداقتتون آقای مطهری. هشتگ رای بی رای. مولانا کوهی از رهبران مردمی بلوچستان و امام جمعه اهل سنت پشامد. اون به دلیل اعتراض شدید و لحنش به سرکوب مردم در آبان 98 بازداشت شد. پس از یک سال بیخبری مشخص شد مولانا کوهی به 6 سال و 4 ماه زندان محکوم شده. و حالا پس از گذشت 18 ماه و فقط 2 هفته مونده به سردترین انتخابات قرن، با وثیقه 2 میلیاردی به مولانا کوهی فقط 18 روز مرخصی دادن. بله درست حد زدین، مرخصی تا پایان انتخابات. اما مولانا کوهی در روز اول مرخصیش گفت من آزاد نشدم، فقط در مرخصیم. اگه شرط و شروطشون رو قبول میکردم 6 ماه پیش آزاد شده بودم، اما هیچ شرطی رو نپذیرفتم و نظرم در مورد انتخابات جلوتر از مولانا عبدالحمید نیست. مولانا عبدالحمید پیشتر گفته بود 40 سال امید به اصلاح نظام کافیه، انتظار حضور گسترده اهل سنت در انتخابات رو نداشته باشین. به نظر میرسه دوران جمع کردن رأی با فشار و زندان و تهدید دیگه به پایان رسیده. اینطور نیست؟